حضرت فرمودن زنی که بر بدخلقی مردش صبوری میکنن خداوند 4 پاداش به او میدهد. 1، عذاب قبر ندارد. 2، با دختر من زهرای مرضیه محشور میشود. 3، ثواب 1 سال بندگی خالص خدا در نامه عملش ثبت میشود. و 4، ثواب 1000 شهید در نامه عمل او ثبت و ضبط می شود. ببینین این میدونین مفهومش چیه؟ شما اگر بخواین صبر رو خوب در خودتون پرورش بدین باید قائل به این اصل مترقی اصول دین باشید، عدالت الهی. خدا هیچ آزار و اذیت دنیایی رو بدون پاداش نمیذاره، ولی به شرطی که با خدا معامله کن.